نام خداوند هر دو سرای، خداوند امروز و روز جزا، زادروز حکیم ابوالقاسم فردوسی بزرگ را به ایران زمین و جهانیان شاد باش میگویم. به فر خداوندگار جهان، همان آفریننده کهکشان، کنون 25 ذوالبهشت، یکی گل بیامد ز باغ بهشت. چون این گل به توس اندرون زاده شد، ببالید و چون سرو آزاده شد. که فردوسی است نامان سرفراز، که درهای دانش نموده است با. کمر است ایشان به شعر دری، نگین شد جهان را به انگشتری. یکی آرزوی به شهنامه داشت، جوانی کماکان به پیری گذاشت. ز تاریخ ایران نوشت و نوشت، به کردار گلهای باغ بهشت. ز شاهان بگفتا دیگر پورشان، و دیگر ز گردان و گردن کشان. چو فردوسی اندر جهان پا نهاد، ز میلاد او یک جهان گشت شاد. ستاره بخندید از آسمان، دگر ماه و خورشید و هم کهکشان. به شهنامه گفتا برون از هزار، جهان بیقرار است و بی اعتبار. بشد آب دریا همه موج زن، ز میلاد آن سر و سایه فکن. عقاب دلاور به پرواز شد، شکاری شد و چنگ او باز شد. به قرش همه شیر و ببر و پلنگ، و دیگر به دریا خروشان نهنگ. بشد سرور و محور انجمن، بزرگ جهان شاعر رایزن. بگفت از کار کیومرث شاه، و دیگر سیامک چو تابند ما. بگفت از کردار هوشنگ شاه، که شد آن نبیره به جای نیا. سوم شاه طهمورث دیوبند، که دانست راز چه و چون و چند. ز دیوان نوشتن بیاموختی، چو آتش درخ را برافروختی. چهارم چو جمشید جم شد به گاه، بشد بر زمین و زمان پادشاه. پس آنگه ز راه خرد دور شد، به دادن در اون چشم او کور شد. بپیچید از راه یزدان پاک، بشد جایش اندر میان مغاک. زمانش به پایان رسید و برفت، سپردی به ضحاک ناپاک تر. به 10 قرن ضحاک بیدادگر، به تاراج ایران ببستی کمر. فریدون بیامد روانش بسوخت، دو چشمش به دیدار گیتی بدوخت. فریدون به داد و دهش کرد یو روی، به فرمان یزدان بشد چارجوی. فریدون به داد و دهش کرد روی، به فرمان یزدان بشد چارجوی. 3 فرزندش آمد یکایک پدید، که چشمی نه دید و نه گوشی شنید. یکی سرم آن ناجوان مرد مرد، دیگر تور ناپاک و گفتار سر. سوم ایرجان سر به سایه فکن، که کشتن او را به دور از وطن. نبیره همان ایرج پاکزاد، به جای نیا تاج بر سر نهاد. منوچهر شد بر جهان پادشاه، یک از دیگری کار او دل بخواه. ز سلم و ز تور انتقامی گرفت، که دشمن دگر هم وطن در شگفت. پس از او بشد نوذر اندر جهان، میان بزرگان به تخت کیان. دگر زو بشد بر جهان شهریار، همان پیر با دانش و بردبار. به فرزند زو داد یزدان زمان، همان پور شایسته پرتوان. که گرشاسپ اندر جهان نام اوست، به سان پدر هر که داردش دوست. برفت و بیامد کنون کیقباد، همان تاج شاهی به سر برنهاد. پس از او چو کاووس فرزند اوی، همان پرهنر شاه دیهیم جوی. دگر همچو کیخسرو آمد به گاه، به کردار خورشید و تابنده ماه. پس از خود
به لهراس ایران سپرد، دلاور یکی شاه بادست برد. همو هم به گشتاس ایران سپرد، جوان دلاور چو شیران گرد. پدر بود آن شه به اسفندیار، به فرمان یزدان خداوندگار. به بهمن رسید و تخت شاهنشهی، هماندم که تن شد ز جانش تهی. همای آمد و جای بهمن گرفت، بشد شاه ایران زمین ای شگفت. به داراب داد تخت شاهی و مرد، به فرزند شایسته ایران سپرد. دگر داد داراب شاهی به پور، دلاور به کردار و بازو به زور. سکندر به ایران زمین شاه گشت، به نیروی بازو سرگاه گشت. بشد نوبت عشق و عشقانیان، نشستن یک یک به تخت کیان. 200 ساله شد کار ایشان به تخت، چه در رامش و هم به دوران سخت. یکی زان بزرگان و شاهان من، که ساسان به نام است و هم پهلوان. دیگر اردشیر آن گرانمای شاه، بیامد ستد تخت شمشیر و گاه. برفت اردشیر از جهنده جهان، همه کار ایشان به گیتی نشان. بشد شاه شاپور گردن فراز، به تخت پدر شد یل چاره ساز. برفت از جهان پور ایشان به جای، بشد در جهان جهان رهنما. پس از او به بهرام آمد زمان، بشد شاه ایران زمین شادمان. سه بهرام آمد یکایک به جای، به فر جهانداور رهنما. بشد نرسیان مرد با رای شرم، سخن گفتن خوب و آوای نرم. بشد اورمزد نرسی به جای، به فرخنده روز و به فرخنده رای. نشستی به تخت شاه گردن فراز، در آرزوهای او گشت باز. نشستی به تخت شاد و گردن فراز، در آرزوهای او گشت باز. برفت و شاهی برادر سپرد، زگیتی برون شد به شادی بمرد. برادر بشد تخت شاهی رو بود، دو پا بر زمین سر به چرخ کبود. دگر باره شاپور یل شاه گشت، بیامد به تخت بزرگی نشست. و دیگر چو بهرام جنگ آزمای، جهان را گرفتی به تدبیر و را. بشدی از دگرد شاه ساسانیان، که پیشی بگیرد ز شیر جیان. به دوران بیامد چو بهرام گور، همان دشمنان وطن چشم کور. به میدان دو شیر جیان را بکشت، یکی را به گرز و یکی را به مشت. همان یزدگرد پور بهرام بود، به شاهی نشست و دلارام بود. کنون پادشاهی ارمزد شاه، که بودی به چهره به کردار ما. پس از او به پیروز آمد زمان، که شد شاه ایران زمین شاه جهان. پس از او به پیروز آمد زمان، که شد شاه ایران و شاه جهان. بلاش آمد و تاج بر سر نهاد، جهانی ز کردار او گشت شاد. قباد آمد و شد درون کنام، همان پور پیروز گستردگان. جهان شد به نام اروشیروان، همان دادگر شاه روشن روان. پس از او چو هرمز که نوشیروان، به شادی میان بست آمد دمان. به پرویز خسرو رسید آگهی، که بنشین بر افراد شاهنشهی. پس آنگه به شیروی دادن تخت، همان تاج شاهی و شمشیر و بخت. دگر اردشیر آمد و شاه شد، به خوبی چو گل بر سر گاه شد. گراز آمد و تاج شاهی گرفت، یکی 5 ماهی بماندی شگفت. به پوران رسید تاج و تخت کیان، دو پا بر زمین سر به تابنده ما. به پوران رسید تاج و تخت و کلا، دو پا بر زمین سر به تابنده ما. به آذر بدادند و هم شاه شد، روند زمانه چه دلخواه شد. فرخزاد 1 ماه او شاه بود، که 3 روزه او بر سر گاه بود.
همان آخرین شاه ساسانیان، سوم یزدگرد کو برفت از میان، به تخت بزرگی نشستان زمان، بشد آخرین شاه ایرانیان. به دست یکی آسیابان پست، بشد کشته و بار رفتن ببست. عرب آمد و خاک ایران گرفت، شگفتی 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 شگفت. بدادن خاک ایران زدست، که شد هر بزرگی به یک بار پست. به آتش زدندی هزاران کتاب، همه برنوشته به مشک و گلاب. بگفتم ز شاهان ملک کیان، که رفتند یک یک همه از میان. به شهنامه آمد همه نامشان، به دست و به بازویان پهلوان. سپردند یک یک همه جایشان، به فرزند و دیگر همه دشمنان. بگویم از آن پهلوانان گرد، که بر کان نیرو زده دست برد. بگویم یکایک همه نامشان، که مانده به شهنامه تا جاودان. نخستین بگویم ز سام سوار، که بودی به میدان جنگ آستوار. و دیگر ز زالان گرانمای مرد، که هرگز نگفته سخنهای سر. ز رستم همان یک تازه جهان، که بودی سرفراز گردن کشان. ز گودرز و همگیو و فرزند اوی، که گفته از ایشان همه مو به موی. ز بیژن فرامرز و رهام گرد، جهان پهلوانان یکایک شمار. ز کاوه ز قارن دو سالار جنگ، یکی همچو شیر و دگر چون پلنگ. ز اسفندیار رویین تن، که بودی به کردار گل در چمن. یکایک نوشت و همه نام برد، بر اندازشان هر یکی برشمرد. بگفتا چو عیسی من این مردگان، به نام اندرون کردم زندگان. چون این شاوری در جهان بی همار، به قرن و هزار و دیگر به سال. نیاید بگیتی درون همچو اوی، تو دیگر به کردار ایشان مجو. هزاران دگر داستان سترگ، به شهنامه خوانی چو کوهی بزرگ. بگفتا هر یک کتابت نمود، که هر مرشدی زان حکایت نمود. جهان آفرین تا جهان آفرید، به کردار ایشان نیامد پدید. به فردوسی هر کس سپاس آورد، به بازار دشمن هراس آورد. بخوانی شهنامه را روز و شب، ز اشعار ایشان چشانده به لب. به هر جا رسیدی ز شهنامه گوی، بدین جوی نزد مهان آبرو. که شهنامه خون باشدن در بدن، و دیگر که باشد چون مام وطن. هر آن کس که خواند شود ارجمند، سر اندر در آورد به چرخ بلند. هر آن کس که خواند دلاور شود، به کردار خورشید خاور شود. به تابد از آن پس به هفت آسمان، و دیگر به کل همه کهکشان. بیایید آن را جهانی کنید، به نام ادب مهربانی کنید. به شهنامه اکنون جهان تشنه است، دل دشمنانش پر از دشنه است. روان سراینده را شاد دار، جهان را به شهنامه آباد دار. به یزدان که فردوسی ایرانی است، به یزدان که فردوسی ایرانی است. از آن خاک و آبی که میدانی است، مسازید هرگز ورا دل شکن. که آورده ایشان زمینو سخن. به دل اندرون باری از غم کشید، که تا نظم شهنامه در هم کشید. ز نامش بسی آبرو یافتم، به دنبال او رفتم و تاختم.
شدم من پسر، او به سان پدر، به فرمان آن داور دادگر. روایتگری در جهان کار من، جهان پود و فردوسیم تار من. کنون زادروز چنین شاعریست، کنون زادروز چنین شاعریست که همدار ندارد به گیتی یکیست. به تبریک او لب گشایش کنید، بگویید و هم در فضایش کنید. به خوابم بیامد بسی بارها، نوشتم به دفتر به تومارها. بگفت از کار جهان بیشمار، که مانده به گوشم همه یادگار. کنون صادقی هم به دل شاد گشت، کنون صادقی هم به دل شاد گشت. ز میلاد او سر آزاد گشت، بهشت برینش بود جایگاه، همیشه به اوج اندرش پایگاه. کنون شادمان باشد اندر بهشت، شده میوه چین درختی که کشت. فدای چنین شاعری جان ما، فدای چنین شاعری جان ما، که جان داد و شد زنده ایران ما. پیشکش به فرزندان فردوسی بزرگ در تمامی جهان. فردوسی سرای ایران، امیر صادقی، تگزاس، 2020، 1399، اردیبهشت ماه. سپاس.